سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان و عزیزانم در هر کجای این کره خاکی که هستن. امیدوارم که در صحت و سلامت و با دل خوش روزگار رو سپری بکنم. امروز تصمیم گرفتم ویدیوی آموزشی رو تهیه کنم از آماده سازی و پرواز با بوینگ 787 سری 900 در شبیه ساز اکسپلین 12 از مبدأ فرودگاه شاردوگل پاریس به مقصد فرودگاه هیتروی لندن. ابتدا نمای ظاهری بیرون این هواپیما رو با هم دیگه ملاحظه میکنیم که لیبری شرکت هواپیمایی تایلند رو روی هواپیما امروز انتخاب کردم و پرواز ما برای شرکت هواپیمایی تایلند خواهد بود. گرافیک هواپیما همونطور که ملاحظه میکنین از دیتیل خیلی بالا و گرافیک خیلی خوبی برخوردار هست. نمای فرودگاه شاردوگل رو هم از بالا با همدیگه ملاحظه میکنیم. این فرودگاه در شرق شهر پاریس قرار داره و از بزرگترین و مهمترین فرودگاه‌های اروپا و طبیعتاً کشور فرانسه به حساب میاد. خب با هم میریم به کاکپیت تا پروازمون رو شروع بکنیم. همونطور که ملاحظه میکنین کاکپیت بوینگ 787 بسیار زیبا طراحی شده و کابین و آلات پروازی به مانند همانچه که در واقعیت هست در این شبیه ساز طراحی میشه. خب برای شروع پرواز ابتدا باید باتری هواپیما رو روشن کنیم. پس به پنل بالایی میریم و در قسمت الکتریکال روی کلید باتری کلیک میکنیم. باتری هواپیما وقتی که وصل میشه باید از تبلت کناری خلبان گراند هندلینگ رو برای هواپیما ست کنیم. ژنراتورهای بیرونی و همینطور کمپرسور هوا رو به هواپیما متصل میکنیم تا برق هواپیما تأمین بشه. از بیرون هم اگر نگاه بکنیم میبینیم که کمپرسور و دیزل ژنراتورها به هواپیما متصل شدن. به کابین برمیگردیم و به پنل بالا مراجعه میکنیم و اکسترنال پاور رو به هواپیما متصل میکنیم که برق ژنراتورها به هواپیما متصل بشه. چک لیست خود هواپیما در قسمت مانیتورینگ موجوده و از اونجایی که من چک لیست رو در چندین پرواز اجرا کردم دیگه نیازی نمیبینم که چک لیست رو براتون قدم به قدم بخونم.
و اینجا اجرا میکنم، شما ملاحظه میکنید. ابتدا به ساکن درپای هواپیما رو برای بارگیری و مسافرگیری باز میکنیم و مراجعه میکنیم به ابریتبمون که ببینیم که پرواز امروز ما از چه مشخصاتی برخورداره. همطور که ملاحظه میکنید امروز پرواز ما با شرکت هواپیمای تایلند و شماره پرواز 459 اجرا خواهد شد و تاریخ روز 8 نوامبر 2024 از مبدأ فرودگاه شاردوگل پاریس لیما فاکسترات پاپا گلف به فرودگاه هیترو لندن با ایکائو کد اکو گلف لیما لیما. هواپیما من بوینگ 789 هست و تا ارتفاع 24,000 پا پرواز خواهیم کرد و فرودگاه جایگزین ما هم اگر فرودگاه هیترو آماده و پذیرش هواپیماها نباشه و مشکلی پیش بیاد برای ما اکو گلف چارلی چارلی تعیین شده. خب بریم که ببینیم که مقدار سوخت و باری که برای هواپیما در نظر گرفتن چه میزان هست که اون رو وارد هواپیما کنیم. مقدار سوختی که برای این پرواز در نظر گرفته شده 11 تن و مجموع باری که برای هواپیما در نظر گرفته شده 46.5 تن در نظر گرفتن که این رو باید وارد اطلاعات هواپیما بکنیم. خب مقدار سوخت 11 و همینطور مقدار بار 46 و 46,500 کیلوگرم. اطلاعاتش رو وارد سیستم کردیم. سپس به تبلت مراجعه میکنیم و اطلاعات پرواز امروز رو برای به دست آوردن سرعت اولیه و ثانویه برای تیک آف وارد کامپیوتر میکنیم. فرودگاهی که مبدأ ما هست فرودگاه پاریس هست، لیما فاکسترات پاپا گلف. باندی که برای رانوی که برای پرواز در نظر گرفتن 09 راست هست. رانوی 09 راست رو انتخاب میکنیم و کاندیشن آب و هوای ما بارانی تعیین کنیم براش. مقدار بادی که همکنون هست رو باید ببینیم که چه میزان هست. در روی زمین بادی رو نداریم پس میزانش 0 و درجه حرارتی که همکنون در فرودگاه هست 14 درجه. بسیار عالی. 14 درجه سته و باد هم 0 تعیین میکنیم و فشار هوای فرودگاه پاریس رو همکنون باید از اوییشن ویدر سنتر استخراج کنیم که QNH ما هست 1023.
10:23. بسیار عالی. تیکاف ویت ما با توجه به باری که برامون دادن 177-469. پس اینجا کلکولیت میکنیم، با فلپ 5 پرواز میکنیم. سرعت V2 ما 158 به دست میاد. خب میریم به قسمت پنل بالا. ابتدا IRS رو روشن میکنیم و همینطور AC باس چپ و راست 1 و 2. چراغ های کابین رو و کاکپیت رو پرنور میکنیم. بیکان و ناو لایت رو آن میکنیم. آنتی آیس برای بال و برای موتور چپ و راست رو در حالت اتو قرار میدیم. پمپ های هیدرولیک چپ و راست رو روشن و قسمت الکتریکال پمپ ها رو هم روی اتو قرار میدیم. ویندو هیت رو برای قسمت جلو و عقب و چپ و راست روشن میکنیم. به قسمت سوخت میایم. پمپ های سوخت چپ و راست رو روشن میکنیم. و قسمت کولینگ و اکویپمنت کولینگ رو فعال میکنیم. پک چپ و راست و تریم ایر رو روشن میکنیم که هوادهی به کابین و کاکپیت برقرار بشه. سیت بلت ساین رو در حالت اتو قرار میدیم. استروپ لایت آن و اتو بریک رو در حالت RTO. سپس به بخش FMC که همون کامپیوتر مرکزی هواپیما باشه مراجعه میکنیم تا روت پروازی و اطلاعات پرواز رو وارد کامپیوتر بکنیم. خب اطلاعات پرواز رو بیاریم صفحه دوم. به بخش اینیت میریم. پوزیشن، باید اینجا محلی رو که هواپیما قرار داره به کامپیوتر معرفی کنیم. در فرودگاه پاریس هستیم که اینجا مختصات و کوردینیتور GPS رو باید وارد FMC بکنیم تا موقعیت هواپیما برای کامپیوتر مشخص بشه. بعد از این بخش به قسمت روت میریم و مجدداً فرودگاه مبدأ و فرودگاه مقصد وارد میکنیم. فلایت نامبرمون هم که THA 459. به بخش دپارچر و ارایول میریم. دپارچر ما از فرودگاه شاردوگل هست. باند
یا رانوی 09 راست انتخاب میکنیم و سید پروازیمون اوپال 5 کیلو. انتخاب میکنیم. به بخش روت میریم و روت پروازیمون رو وارد میکنیم. خب اوپال، بعدش دایرکت به کسکس، دایرکت کسکس، دایرکت کوناف، دایرکت به نیفکو، دایرکت بیسترو، و دایرکت به بی آی جی. و ارایولمون رانوی 09 لفت، استارمون بی آی جی 1 زولو، بی آی جی 1 زولو. آخرین نقطه‌ای که قبل از بی آی جی 1 زولو او سی کی هست. او سی کی. بسیار عالی. اکسیکیوت میکنیم. میریم به بخش لگز، نگاه میکنیم روت پروازیمون رو. قطع شدگی داریم یه دونه، اصلاحش میکنیم. مجدد نگاه میکنیم ببینیم که بله همه چی مرتب. بسیار عالی. به بخش وینو مراجعه میکنیم. خب اینجا ترانس التیتیود ما 18000 مشخص شده. به صفحه بعد میریم. کروز التیتیود ما امروز 24000 پا تعیین شده، پس فلت لول 240 وارد میکنیم. بسیار عالی. به بخش نوادیشن میریم. فرودگاه مقصد ما فرودگاه هیتروی لندن. چارت فرودگاه رو میاریم. رانوی که برای ما انتخاب شده بود در فرودگاه لندن 09 چپ. پس نگاه میکنیم چارت فرودگاه لندن. همونطور که ملاحظه میکنید این چارت مربوط به رانوی 09 چپ هست. اطلاعات این رانوی در این چارت نشون داده شده، از جمله
جهت باند که 0.92 درجه و فرکانس باند ILS ما 110/3. پس اینجا 110/30 و کورس ما هم 0.92 وارد میکنیم که ILS ما در مقصد درست کار بکنیم. BOR ما هم در این باند و فرودگاه لندن هست 113/6. پس 113/6 رو و برای سمت راست هم همینطور 113/6 رو تعیین میکنیم. کورس ما 0.92 0.92 0.92 هم برای سمت راست کمک خلبان. بسیار عالی. در اینجا ملاحظه میکنیم که ما در مقصد باید حد اکثر ارتفاعی که قبل از ILS داشته باشیم 2500 پا هست و همینطور ترانس التیتیود ما 6000 هست که از اونجا باید ما QNH مون رو از حالت استاندارد خارج بکنیم. خب ما الان در فرودگاه پاریس در این محدوده قرار دادیم. باید از این تاکسی وی عبور کنیم و بریم به این قسمت و رانوی 09 راست پروازمون رو انجام بدیم. خب بریم که ادامه عملیات آماده سازی رو انجام بدیم. خب الان وقتشه که APU یا ژنراتور انتهایی هواپیما رو روشن بکنیم تا برق ژنراتورها رو بتونیم از هواپیما جدا کنیم. من نور صفحات جلوی خلبان افزایش بدم و همینطور برای کمک خلبان بسیار عالی. خب تنظیم فرکانس VHF رو انجام بدم. بذارم روی مود بین‌المللی فرکانسش 122/8 هست و در این قسمت درب کابین رو قفل بکنیم و رادار ضد تصادف رو برای هواپیما روشن کنیم. خب APU ما روشن شده و اگزوز هواپیما ببینیم که معلومه. از این قسمت هم ما میریم برای اینکه موتورها رو روشن بکنیم. ابتدا موتور سمت چپ
زمانی که اندو به 10% رسید سوخت رو اضافه میکنیم. تا موتور دور خودش رو بگیره و اویلیبل بشه. بسیار عالی. میریم برای موتور سمت راست. و سوختش رو اضافه میکنیم. خب دیگه میتونیم ژنراتورها رو از هواپیما جدا کنیم. اگر موتورها به دور خودش رسیده باشن APU رو هم از مدار خارج کنیم و خاموش کنیم. بله، موتورم به دور خودش رسید. میتونیم APU رو خاموش کنیم و همینطور ژنراتورهای APU رو. خب میتونیم عملیات پوشبک رو آغاز کنیم. Ground to cockpit, blood on knowledge, call me through the menu when you are ready. Ground to cockpit, Tow is driving up. بسیار عالی. خب مقدار $158 سرعتمون رو به اتوپایلوت باید وارد کنیم. 150 160 20 هم اضافه میکنیم. 180 نات سرعت اولیه ما خواهد بود و همینطور حد اکثر ارتفاعی که داریم 24,000 Okay, هست. all doors and hatches are closed, ready to connect. فلایت دایرکت برای خلبان و کمک خلبان هم روشن میکنیم. و جتوی رو از هواپیما جدا میکنیم. فلپ 5 رو باز میکنیم. Tow connected and bypass pin inserted. Release parking brake. فلپ 5 درست هست. پارکینگ بریک رو آزاد میکنیم. Starting tow and you may start engines.
Operation complete. Set parking brake. Okay. Parking brake set. Disconnecting tow. Stand by. Tow disconnected and bypass pin has been removed. Hand signal on the right. We'll see you next time on other side flight. سیگنال ما از سمت راست خواهد بود و بعد از اون میتونیم که تاکسی خودمون رو شروع بکنیم. خب چراغ‌های هواپیما رو الان میتونیم روشن کنیم. تاکسی لایت، رانوی لایت، left and right on, landing light left and right, and nose light is on, logo light on, wing light on. هند سیگنال هم از سمت راست داده شد. پارکینگ بریک رو آزاد میکنیم و تاکسی خودمون رو شروع میکنیم. از دوربین بالا برای مسیریابی بهتر استفاده میکنیم. بسیار خوب، به ابتدای رانوی 09 راست رسیدیم. لاین اپ میکنیم. و آماده میشیم برای تیک آف. و روتیت چرخ رو میبندیم. و فرودگاه شارلگور رو ترک میکنیم. ویناو و الناو رو کلیدش رو میزنیم که اتوپایلوت بتونه عمل بکنه و هواپیما رو
به صورت اتوماتیک هدایت میکنه. برفکن‌ها رو خاموش میکنیم تا از میون ابرها کم کم خارج بشیم. در توربولانس داریم. دکمه استورم رو در اوورهد پنل روشن میکنیم که توربولانس رو به صورت اتوماتیک خود هواپیما خنثی کنیم. همه چی خوب و نرمال هست. لب‌ها رو جمع کردیم. و یه نگاهی به قسمت‌های مختلف اطلاعات هواپیما می‌اندازیم. نقشه صوت، هایدرولیک و الکتریکال، چرخ‌ها، و میتونیم روی نقشه نگاه بکنیم که کجا هستیم. بله، پاریس رو ترک کردیم و مستقیم به سمت لندن داریم پرواز میکنیم. از روی کانال مانش عبور خواهیم کرد. از میون ابرها عبور کردیم. و حالا میتونیم چراغ‌های رانوی و تاکسی رو و همینطور چراغ‌های لندینگ و نوز رو خاموش کنیم.
من برای اینکه زمان ویدیو طولانی نشه تا نقطه تاپ آف دیسنت ویدیو رو کات میکنم و از اونجا مجددا با شما خواهم بود. خب داریم به نقطه تاپ آف دیسنت نزدیک میشیم. نقطه تاپ آف دیسنت ما بعد از عبور از نقطه گناف خواهد بود. با این نقطه سبز رنگ مشخص میشه. خب کیونیچ فرودگاه لندن رو از اپلیکیشن بلر استخراج میکنیم. 1024 هست و 1024 رو تا نقطه ترانزیشن التیتیود که 6000 پا بود که به از حالت استاندارد خارج خواهیم کرد. در این بین ببینیم که سرعت لندینگ ما به چه صورت خواهد بود. مشخص فرودگاه هیترو لندن رو وارد میکنیم. رانویی که برای ما در نظر گرفته شده بود 0 چپ انتخاب میکنیم. میزان QNH 1024 و میزان باد رو از روی سایت اپلیکیشن بده و درجه حرارت رو پیدا میکنیم. میزان باد 130 و 3 انتگاه مایل هست و درجه حرارت هم 8 درجه. 8 درجه و میزان باد رو 130 3 میزان وزن ما در هنگام فرود کامپیوتر رو بکنیم. صفحه 3 مراجعه کنیم. 183 ممیز 6 600 کلمه میکنیم و با سرعت 146 بنچ موتورهایی رو هم در حالت 2 قرار میدیم. بنابراین برای فرود مسافتی رو که احتیاج داریم 2394 متر از طول باند، طول رانوی 3584 هست. بنابراین ما 2394 تاش احتیاج داریم که متوقف بشیم. موتور پس در حالت 2 قرار بدیم.
دیسنت ما به صورت اتوماتیک انجام نشده، کارو دستی خودمون آغاز میکنیم. ما باید در نقطه نیفکو ارتفاعمون 19500 باشه. بعد در نقطه بعدی که 20 رو هست 16700 پس من تنظیم میکنم به 16700. ورتیکال اسپید هم افزایش میدم که روزرمون به سرعت انجام بشه. میزان سرعت هم کاهش میدم تا 260 و من تا سریعتر نزولمون انجام بشه. 16700 در 20 رو 20 رو اینجا هست تقریبا 15 ادکال مال با مفاصله. از اونجا دیگه کامپیوتر باید اتوماتیک نزول رو ادامه بده. به 16700 رسیدیم. من بینر رو فعال میکنم. و ارتفاع رو میبرم به 2500 که ابتدای آیلتس ماست. چمونم در 6000 پایی از حالت استاندارد خارج میکنم تا نزدیکای قسمت اپروچ و فرودمون ویدیو رو مجدد کات میکنم. بسیار خوب.
به ارتفاع 6000 پا رسیدیم و کیونیچ رو از حالت استاندارد خارج میکنیم به 1024 که فشار هوای فرودگاه لندن است. به اپروچ فرودگاه لندن نزدیک میشیم. بله، اینجا خطوط سبز رنگ رو ببینیم که شروع تونل آیلس ما هست. سرعت رو کاهش بدیم به 165 نات و فلپ ها رو دونه دونه باز خواهیم کرد. به 160 رسیدیم. ببینیم که با نزدیک شدن به تونل آیلس دکمه اپروچمون رو باید بزنیم و فعالش کنیم. چرخ رو باز میکنیم. کردم.
2500. خب فرودگاه هیترو لندن هم کم کم مشخص میشه. خب دکمه اپروچ رو زدیم، فعال کردیم. میبینیم که این نقاط لوزی صورتی که یکی در پایین اینجاست که موقعیت ما رو نسبت به راستای باند نشون میده. ما الان در راستای رانوی هستیم و یکی هم موقعیت ما رو از لحاظ گلاید سلوپ یا شیبی که باید بگیریم برای فرود نشون میده. الان در تونل هایلس قرار گرفتیم. باند سفنای چپ از اینجا کاملا مشخص است. سرعت به 155 کاهش میدم. و برای فرود با سرعت 148 نات فرود خواهیم آمد. ارتفاع 2900 تا به ارتفاع 1000 مایل برسیم از اتوپایلوت خارج میکنم هواپیما رو و کنترل هواپیما رو خودم به دست میگیرم. تمام فلپ ها رو باز میکنم. تا با سرعت کمتری بتونیم در آسمان شناور باشیم.
48 تا کاهش دادم. داریم به ارتفاع 1000 پا نزدیک میشیم دیگه. از اتوپایلوت باید خارج بکنم و کنترل هواپیما رو برای فرود به دست بگیرم. 1000. بسیار عالی. کنترل هواپیما در دست میگیرم. و میریم برای یک فرود خوب. یک مقدار باد جانبی داریم. 100. نمیذاره ما مستقیم و درست بشیم، ولی کنترل میکنیم و 10. لندینگ ما بسیار عالی انجام شد. به فرودگاه هیترو لندن خوش آمدید. امیدوارم که از این پرواز لذت کافی رو برده باشین. خیلی ممنون که ویدیوهای من رو دنبال میکنین و با لایک و سابسکرایب خودتون از من حمایت میکنین. انشالله تا یک پرواز دیگه با یک تایپ هواپیمای دیگه در خدمتون خواهم بود. خوشحال میشم اگر سوال یا نقطه نظراتی در مورد پروازها یا هواپیماها و یا اصولا صنعت هوانوردی دارین بفرمایید. خوشحال میشم که پاسخگو باشم. و تا دیدار مجدد همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ سپارم. خدا یار و نگهدار شما. Ya mis fuerzas están mermando, ponme mi vestido blanco, Tata Dios me está llamando.